3 تا کس را الله روزیش قبول نمی کند. چند کس را؟ 3 کس روزیش قبول نمی شود. وقتی این روزها به پیشگاه پروردگار می رود، الله جل مجدوه می گوید دفترش باز نکنین، اصلا نمی خوانم، اصلا گریهش کار ندارم، تهجدش کار ندارم، تراویحش کار ندارم. این 3 تا را اصلاح کرده یا نکرده؟ 3 تا. اگر این 3 تا خصلت در وجود کسی باشد، زحمت نکند، خدا قبولش نمی کند. من میگویم قبول نمی شود. این سخن من نیست، سخن محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم است. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود اول کسی که خدا روزش قبول نمی کنه او کسی است که رمضان می آید هنوزم با برادر خود خفه است. رمضان می آید هنوزم با مادر و پدر و همسایه و رفیق و دوست و مسلمان خفه است، قلبش پر از کینه هست، پر از کینه. ای باور بکنین بعض انسان ها چند برابر وزن خود کینه را حمل می کنند، چند برابر وزن خود. بسیاری ها رفتن به حج، به خانه الله، خانه پاک الله، ولی این فاضلات امرای خودشان بردن، این کینه ها و بغض ها را بردن. من کسی را سراغ دارم که رفته بعد از 2 سال به زیارت مادر خودش، همین که دروازه را باز کرده دیده که برادر بزرگش پیش مادر نشسته است، از همون جا دوباره برگشته. این فکر میکنه دیگر خدا مثل همین لباس لیلامی است که من به توسط پول خود خدا را میخرم. نه عزیز من، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود الله جل مجدوه روزه کسی که او کینه دارد، بغض دارد، دشمنی نسبت به برادر خود دارد، الله به درگاه خودش قبول نمیگرداند. با فرشتگان چی میگه؟ انظروا هذین، انظروا هذین. 3 مرتبه صدا کرد. حدیث 65 مسلم است. انظروا هذین، انظروا هذین. ایره بانین تا زمانی که صلح نکرده روزیش قبول نمیکنم. ایره به خواهران ما خبر برسن. عزیزان من، اونهایی که فکر میکنن ما ببخشیم، ما عفو بکنیم، ما کم میشیم، نه. شاید انسانهایی باشن که بگوین اگر ما گذشت بکنیم اون به جنت میرود. نه، اگر تو گذشت کردی و آغوش خود را باز کردی، الله تو را به جنت میبرد. هیچ بهانه نمیشود، هیچ بهانه را خدا قبول نمی کند. اول او شروع کرد، دخترش به من نداد، پول مرا گرفت، زمین مرا گرفت، بهانه ها نمیشود. اون مسلمان است، باید برای الله آغوشت را باز کنی و الا خدا روزه را قبول نمی کند. دوم، کسی که روزهش قبول نمی شود کسی که روزه گرفته اما چشمش روزه نیست. دیگه خطرناک نیست؟ خیلی خطرناک است. کسی که چشمش روزه نیست، نمیخورد، نمی نوشد، تشنه است، گرسنه است، کارم میکند، اما 2 تا چشمش تمام روز میتره، 2 تا چشم در حرکت است، تمام روز ذخیره و تمام روز آتش جهنم را تولید میکند. 2 تا چشمش به سریال، به تلویزیون، به فیسبوک، به دختر، به فلان، به بسم الله. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که 2 تا چشمش روزه نیست الله روزیش قبول نمیکنه. و بعد فرمود رسول پاک صلی الله علیه و سلم کسی که زبانش روزه نباشد. بسیاری ها قبلا غیبت نمیکردند، همین که ماه مبارک رمضان آمد قرار است تازه شروع میکنن به غیبت کردن. چرا وقتر به خانه میآیند، شروع میکنن به همراه همسرشان فلان فلان کرد، فلان فلان کرد، در حالی که نمیدانند. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که غیبت میکند روزش الله قبول نمیگرداند. الله با ما شما توفیق عمل نصیب بگرداند. سروران من، عزیزان من، بیاییم که ما با پروردگار خود پیش از این که این ماه بیاید صلح کنیم، با تمام معنا داخل این دین شویم، با تمام برنامه‌های خود داخل این دین شویم. و آخرین خواهش من این است عزیزان من، نباید تلویزیون در خانه باشد، اما در ماه مبارک رمضان که اهم است نباید نگاهش بکنی و الا خود را زحمت ندهیم که خدا فریب نمیخورد. سروران من، از تلویزیون سریال دور بکن. اگر خودت نگاه نمی کنی دخترت نگاه میکند، روزه هست. چرا اون خواهر مسلمان مرا که روزه گرفته زحمت کشیده روزهش را به باد میدهیم؟ ما پدران همسرمان نگاه میکنه چرا روزی شب باد میدهیم؟ فرزندان ما نگاه میکنه چرا روزی شب باد میدهیم؟ شک در این نیست. وقتی به اون نگاه بکنن اون گناه است، اون معصیت است. تنها روزه گرفتن نخوردن و ننوشیدن نیست، و الا دهن اسبم بسته بکنی تا آخر روز چیزی نمیخوره و چیزی نمینوشه.